مایه اصل و نسب در گردش دوران زر است. هر کسی صاحب زر است، او از همه بالاتر است. دود اگر بالا نشیند، کسر شان شعله نیست. جای چشم ابرو نگیرد، گرچه او بالاتر است. ناکسی گر از کسی بالا نشیند، عیب نیست. روی دریا خست نشیند، قعر دریا گوهر است. کاکل از بالا نشینی رتبه پیدا نکرد. زلف از افتادگی همسان مشک و عنبر است. شست و شاهد هر دو دعوی بزرگی می کنند. پس چرا انگشت کوچک لایق انگشتر است؟ آهن و فولاد از یک کوره می آیند برون. آنه که شمشیر گردد، دیگر نعل خر است. صایبا، عیب خودت گو، عیب مردم را مگو. هر کی عیب خود بگوید، از همه بالاتر است.